بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، اینک ما بعون الله حق سبحانه و تعالی درس های خود را یا که درس خود را دوام میدهیم از کتاب 48 سؤالا في الصيام، یعنی 48 سؤال آیدی روزه. لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين جميعا. ازونی شیخ علامه محمد بن صالح العثيمين الله سبحانه و تعالی این کس را، والدینشان را و جمیع مسلمانان را مغفرت کند. درس امروزی ما آغاز می آمد تحت سؤال یکم: ما هي المفطرات التي تفطر الصائم؟ یعنی کدام شکننده های هستند که روزدار را می شکنند؟ کدام نمودی یعنی چه شکننده های روزه هستند که همین ها روزدار را چیکار میکنن؟ میشکنن، ویرون میکنن. شیخ در جواب چنین میفرماد که المفطرات فی القرآن ثلاثه، یعنی همون روزه را ویران میکردگی ها در قرآن 3 چیز آمدگی است: الاکل و الشرب و الجماع، خوردن، نوشیدن و خفت و خیز کردن. و دلیل ذلك قوله تعالی، دلیل این سخن الله تعالی از در سوره بقره در آیه 187 چنین میفرماد: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. اکنون شما با زنهای خود یعنی در شب چیکار کنید؟ خفت و خیز کنید. وابتغوا ما كتب الله لكم، الله برای شما چی را که کتابت کرده باشد همان را درخواست کنید. امیدی فرزند داشته باشید و الله فرزند طلب کنید. نفس خودتون، نفس عائلتون آرام کنید. و کلوا واشربوا، در همین شب شما بخورید بنوشید. حتی یتبین لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر، تا برای شما روشن افتیدن رشته سفید از رشته سیاه، یعنی تا دمیدن صبح. ثم اتموا الصيام الى الليل، بعد از آن شما روزه خود را از دمیدن صبح تا فرو رفتن آفتاب، یعنی تا شب چیکار کنید؟ روزه دارید. هر چیزی که در شب اجازه شد برای شما همانها دست کشیدین، از خوردن و نوشیدن و خفت و خیز کردن. فبالنسبة للأكل والشرب سواء كان حلالا ام حراما، نسبت به دایر آیه خوردن و نوشیدن فرق نداره. خب یعنی که مثال گیریم چیز حلال باشد خواه حرام باشد، فهمیدید؟ و سواء كان نافعا ام ضارا، خواه فایده بخش باشد خواه ضرر آور باشد. او لا نافعا ولا ضارا، یا که فایده هم ندارد و یا ضرر هم نداشته باشد، روزه را میشکند. و سواء كان قليلا ام كثيرا، خواه کم باشد و خواه بسیار باشد، روزه را میشکند. و علی هذا فشرب الدخان مفطر، و در اساس همین یعنی سیگار کشیدن، نوش کشیدن مفطر است، یعنی که روزه را ویران میکنه. ولو کان ضارا حرام، اگر چنده که ضرر آور باشد حرام باشد. حتی ان العلماء قالوا لو ان رجلا بلع خرزه لافطر، حتی علما چنین گفتند که اگر یک انسان چیکار کند؟ یعنی که دردانه یا که دانه مروارید فرو بره به شکمش به معده‌اش، روزش میشکند. فهمیدید؟ ولی خرزه لا تنفع البدن، همه میداند که دردانه این به بدن یگون نفع و فایده نمیبخشد. و مع ذلك تعتبر من المفطرات، و با وجود این هم اون را همچون ویران کننده های روزه اعتبار داده می شود. ولو اکل عجینا عجن بنجس لافطر مع انه ضار، اگر میگود یک خمیر را که با یک چیزی نجاست خمیر کرده شدگی است هوای خورد، روزش ویران می شود با وجود اینکه یک ضرر آور است. الثالث، سیوم چیزی که روزه را ویران میکند الجماع، خفت خیز است. و هو اغلظ انواع المفطرات، از همه غلیظترین و سختترین نوعهای شکننده های روزه می باشد. لوجوب الکفاره فیه، چون که فقط در همین کفارت واجب می شود در اون دونه. و کفارت عتق رقبه، مراد از کفارت چی است؟ یک غلام آزاد کردن. فإن لم یجد، اگر غلام یافته نشود، فصیام شهرین متتابعین، 2 ماه پی در پی روزه میگیرد دم نگرفته. فإن لم یستطع، اگر نتواند، فاطعام 60 مسکینه، 60 مسکینه میخوراند. فهمیدید؟ فقط در جماع، اما در او خوردن و نوشیدن خیلی نیست. الرابع، یعنی چهارم شکننده های روزه
انزال المنی بلذة یعنی که برآوردن منی است با لذت. فاذا اخرجه الانسان بلذة فسد صومه، اگر کدام انسانی که آب منیش یعنی که برآورد با لذت روزش ویران میشود. ولكن ليس فيه كفاره، ولی در این کفارت نیست. لأن الكفارة تكون في الجماع خاصة، زیرا که کفارت فقط در جماع مخصوص می باشد. الخامس و پنجم شکننده های روزه الابر التي يستغنى بها عن الطعام والشراب، یعنی سوزن زدن. همه خیلی سوزنی که عوض از خوراک و عوض از نوشاکی باشد. و هی المغذیه، این سوزنی چی میگوین؟ غذا بخش میگوین. اما الابر غیر المغذیه فلا تفسد الصيام، اما اون سوزنی که یعنی اوکالی که مثال گیریم غذا آور نباشد، یعنی که پروتیواسپالیت هم خیلی چیزا باشد، آنتی بیوتیکا باشد، اگر اینها روزه را ویران نمیکنند. سواء اخذها الانسان بالورید، فندر این نوع سوزن ها را انسان به طریق رگ به خود داخل میگرداند او بالعضلات، یا که از طریق یعنی که موشک ها، لانها لیست اکلا، چون که اینها خوراک نیستند، خوردنی نیستند، ولا شرب نوشیدنی نیستند، ولا بمعنى الاكل والشرب، و در معنای خوردن و نوشیدن هم داخل نمی شود. السادس القیء عمدا، قصدن یعنی پرتافتن، قی کردن. فاذا تقیأ الانسان عمدا فسد صومه، کدام انسانی که بر قصد این قصدن دستش در گلوش میخلد و چیکار میپرتاید، قی میکند، روزش ویران میشود. و این غلبه القی، اگر یعنی که خود یعنی به اختیار خودش غلبه کند، یعنی که مثل مجبوری مثل پرتافتنی شود دیگه، فلیس علیه شیء، یعنی که در او یگان چیز نه کفارت است و نه چیل و نه قضا است. السابع هفتم خروج دم الحیض او النفاس، برآمدن خون حیض یا خون نفاس. همین خون حیض، خون نفاس که برآمد، روزه یعنی روزی زن ویران می شود. فاذا خرج من المرأة دم الحیض او النفاس، اگر میگوید از زن خون حیض صادر شود یا که خون نفاس، ولو قبل الغروب بلحظه، اندک پیش از فرو رفتن آفتاب، فهمیدید؟ اندک پیش از فرو رفتن، حالا آفتاب یعنی که فرو نرفته است، فسد الصوم، روزش ویران می شود. و ان خرج دم النفاس او الحیض بعد الغروب بلحظه واحده صح صومها، اگر خون حیض یا که خون نفاس بعد از فرو رفتن آفتاب اندک یک لحظه هم که باشد، یعنی که روزش درست می شود. نعم. الثامن هشتم از شکننده های روزه اخراج الدم بالحجامه، یعنی خون برآوردن به طریق حجامه کردن. لقول الرسول صلی الله علیه و آله و سلم، بنابر قول پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم، آنجا که فرموده است افطر الحاجم والمحجوم، یعنی همون کسی که حجامه میگیرد یک است، همون کسی که وی حجامه کردن، هر دوش روزشان ویران میشکند. این حدیث ابو داود روایت کرده است. فاذا احتجم الرجل وظهر منه دم فسد صومه، وقتی که یک کس حجامت کند، از او خون صادر شود براید، روزش ویران میشود. و فسد صوم من حجمه، همون کسی که وی حجامه کرده است، روزی وی هم ویران میشود. اذا كانت بالطريقه المعروفه في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، بشرطی که با یک اسلوب باشد که وی معلوم بود در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم، یعنی وهي ان الحاجم يمص قاروره الدم، یعنی اگر مبادا همون شخصی حجامت گیرنده دیگه کس میگیرد حجامه، میمکد چه یک بوتیلکه یا که گویم چه یک شیشی نیچگینه که درنش خون داخل می شود، اگر به همون وی استفاده برد. اما اذا حجم بواسطه الالات المنفصله عن الحاجم، اگر به یک آلت های و یک یعنی که استرومنت های گیرد، با واسطه استرومنتی که خون گیرد که وای ها از خودی حجامت گیرنده دور هستند، چخلی که امروزه هستند، فان المحجوم یفطر، ان کسی که از وی حجامه گرفتن، حجامت گرفته شده، حجامه کرده شده، روزش ویران میشود. و الحاجم حجامه کننده، یعنی دیگه کسی حجامت میکنه، لا یفطر، روزش ویران نمیشود. و اذا وقعت هذه المفطرات في نهار رمضان من صائم يجب عليه الصوم، اگر همین چیزهای در بالا ذکر شده، همین چیزهای ویران کننده های روزه در روزی رمضان صادر شود از جانب روزه‌دار، واجب است بر او چیکار کردن؟ روزه را گرفتن. که ترتب على ذلك اربعه امور، یعنی چهار چیز از پشت این روی میزند. یکم، یعنی کسی همین کارا رو کنه بر قصد، الاثم، یکم گناهکار میشد.
دوم فساد الصوم روزش ویران می شود. سیوم چه وجوب الامساک بقیت ذلك اليوم، واجب است باقی ماندی همون روزش داشتن. مثلا اگه نصف روزه بود و حجامه که روزش ویران شده لیکن دوامش میده که روزم ویران شد گفته کم تا بیرون کرده نمیخرم. فهمیده؟ چهارم وجوب القضاء، واجب است قضا کردن، قضاگی همون روزه داشتن. و ان كان الفطر بالجماع ترتب على ذلك امر خامس، اگر میگوش شکننده روزه او به طریق جماع باشد، یعنی به خفتخیز باشد، اگر بر زمین این چهارتی در بالا ذکر شده یک امر پنجم علاوه می شود و هو الکفاره، این کفارت می باشد. این کفارت می باشد. بله. نعم. ولكن يجب أن نعلم أن هذه المفطرات لا تفسد الصوم إلا بشروط ثلاثة. واجب است دانستن آن که انا همین ویران کننده های روزه را انا همون وقت ویران میکنن که وقتی که همین سه شرط باشد. اگر همین سه شرط باشد بعد از آن همین کارهای در بالا ذکر شده را انجام دهد بعد از آن روزش ویران میشود. یکم العلم، داند یعنی که جاهل نباشد. دوم الذکر، به خاطرش باشد، خاطرش برام دیگه نباشد. الاراده، خودش یعنی که نیتی خوردن نیتی کردنی داشته باشد، او را مجبور کردگی نباشد یک کس، انا موقع یعنی که واجب می شود یا که گویم روزش ویران می شود. فاذا تناول الصائم شيئا من هذه المفطرات جاهلا، اگر یک کسی روزدار یک اون چیزی از می در شکننده‌های روزه را چیکار کند، جاهلانه تناول کند، دست زند بکار بجا آورد، فصيامه صحیح، جاهل بود آخر روزش درسته. سواء كان جاهلا بالوقت، فرق نداره خوای وقت ندانسته بود، ام کان جاهلا بالحکم، یا که حکمش ندانست به خیالش اجازه تای. مثال الجاهل بالوقت، مثال درباره اون وای میارم که یک کس جاهلی وقت می باشد، یعنی ان یقوم الرجل فی آخر الليل، در آخر شب یک انسان از خواب برمیخیزد و یظن ان الفجر لم یطلع، خیال میکند که آره بامداد نشده است، فیاکل و یشرب، خوردن میگیرد نوشیدن میگیرد، و یتبین ان الفجر قد طلع، یکی انق میشود که میبینه بیرون نصف روز شده است، نصف یعنی که بیرون سفید شده است. فهذا صومه صحیح، این چنین کسا روزش درست است، لانه جاهل بالوقت، چون که این کسا جاهل نسبت وقت میگویند. و مثال الجاهل بالحکم، یا یک کسی است که نسبت حکم جاهل است، ان يحتجم الصائم، یک کس روزدار یک کار منه حجامه خون داده ایستاده است، و هو لا يعلم ان الحجامه مفطره، و نمیداند که حجامه کردن این چه روزه را ویران میکردنی، فیقال له صومك صحیح، چنین کسا میگویند که روزی تو درست است، یعنی که مدامی که تو ندانستی. و دلیل علی ذلك قوله تعالی، دلیل به این قول الله تعالی است که ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ای پروردگار ما را به عذابت نگیر اگر ما مدام با فراموشی یک کاری بد کردیم یا که اون کاری خطا کردیم. هذا من القرآن، این از قرآن. و من السنة، و از سنت چنین دلیل آمده است که حدیث اسماء بنت ابی بکر رضی الله عنهما، حدیث اسماء دختر ابو بکر رضی الله عنهما الذي رواه البخاری فی صحیح، که اینا امام بخاری در صحیح خود روایت کرده است. قالت، یعنی اسماء گفت افطرنا یوم غیم علی عهد النبی صلی الله علیه و آله و سلم، در یک روزی ابر، یک روزی بود که ابر بود بیرون در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما افطار کردیم. ثم طلعت الشمس، یکی آفتاب برآمد، فصار افطارهم فی النهار، معلوم است اینا حال روز بود است و افطار کردند. یکی با یعنی آفتاب برآمد معنیش اینه که ابر برطرف شد و آفتاب نمایان شد. ولکنهم لا يعلمون بل ظنوا ان الشمس قد غربت، ولی ویها ندانسته بودند، گمان کردند که آفتاب غروب کرده است، غایب شده است. ولم یامرهم النبی صلی الله علیه و آله و سلم بالقضاء، پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم ایشان را به قضا کردن همون روزی که یعنی که وقتی شام را در آمدن چه روزشون افطار کردن، گویم قضا نگفتشون. ولو كان القضاء واجبا لامرهم به، اگر قضا واجب میشده بود حال ایشان پیغمبر صلی الله علیه و سلم امر میفرموده بود. ولو امرهم به، اگر امرشون میفرموده بود لنقل الینا، این نقل با ما آمده میرسید. ولكن لو افطر ظانا غروب الشمس وظهر انها لم تغرب وجب عليه الامساك، ولی افطار کرد گمان کرد که آفتاب فرو رفته است و انیق شد که حال فرو نرفته است، وجب علیه الامساک، و واجب است که خودش دارد تیز از دهنش بودگی چیز گرفته میپرتاید حتی تغرب، تا غروب غیب زدن آفتاب، و صومه صحیح، روزی چنین کس درست است. الشرط الثانی، شرط دوم، ان یکون ذاکر، به خاطرش باشد، فراموشی نباشد. و ضد ذکر النسیان، ضد یعنی که به خاطر بودن این فراموشی می باشد.
ولو نسي الصائم فأكل أو شرب فصومه صحيح. اگر به فراموشی شخص روزدار بخورد یا که بنوشد روزه او درست میباشد. لقوله تعالی، بنابر قول الله سبحانه و تعالی حالا ذکر شد، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، سوره بقره آیه 286. ای پروردگار ما را به عقوبت نگیر اگر ما فراموش کردیم یا که مثلا خطا کنیم. وقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه، وقول پیغمبر صلى الله عليه وعلى آله وسلم آیه این دلیل میشود در آن حدیثی که وی روایت میکند ابو هريره رضی الله عنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود من نسی وهو صائم فاكل او شرب فليتم صومه فانما اطعمه الله وسقاه، رواه مسلم. یعنی کسی فراموش کرده باشد و روزدار باشد و خورد و یا که نوشد، روزش به اتمام رساند، فهمید که یعنی که خطا کرده است، روزش تا آخر برده رساند، الله او را خورانده است و نوشانیده است. این حدیث مسلم روایت کرده است. الشرط الثالث، شرط سیوم، الاراده، یعنی که به اختیار خود. فلو فعل الصائم شيئا من هذه المفترات بغير اراده منه واختيار فصومه صحيح. یعنی اگر یک شخص روزدار همین مفترات از چیزهای یعنی که روزه را ویران میکردگی ها به اراده خودش، به اختیار خود، به رضایت خودش انجام دهد، فصومه صحیح، روزش درست، یعنی او را مجبور کردگی باشن. ولو انه تمضمض، مثلا غرغره کرد و نزل الماء الى بطنه، یکی آب گلوی فرو رفت بدون اراده، یعنی وی نخواسته بود اینا، فصومه صحیح، روزی چنین کس درسته. این حالت بسیار میشود. ولو اکره الرجل امراته على الجماع، اگر یک مرد همسر خودش مجبور کنه به خفت خیز کردن، ولم تتمكن من دفعه، زن یعنی که زورش نرسد که مثلا گلم چیکار کنه خودش حمایه کنه از شوهرش، یعنی که شوهرش دفع نتونست، فصومها صحیح، روزی زن درست میشود. لكن لانها غیر مریده، چون که زن نمیخواست. و دلیل ذلك، این خیلی که مثال من خواهیم بر خاطر شما نگوید باید. و دلیل ذلك قوله تعالی فی من کفر مکره، دلیل این قول الله تعالی در مورد اون کسی که مجبوری کلمه کفر از دهن او صادر میشه و یا کار کفر میکند. من کفر بالله من بعد ایمانه، الا کسی که بعد از ایمان آوردنش کافر شود، همون کافره، مرتده. الا من اکره، مگر کسی که او را مجبورش کردین، و قلبه مطمئن بالایمان، و قلب او آرام به ایمان است، قلب او ایمان است، او را مجبورش کردن، کلمه کفر گفته است. فاذا اکره الصائم على الفطر، اگر یک شخص روزه داره با یعنی که خوردن روزهش مجبورش کنن، لطش کنن، غمش دیان، او فعل مفطرا بدون اراده، یا که یک شکننده روزه را به اراده خودش، به خواست خودش انجام دهد، فلا شيء عليه، بالای او یگون چی واجب نمی شود، و صومه صحیح، روزی او درست می شود. این بود. بارک الله فیکم. یکم سوال از 48 سوال آیه روزه از آن شیخ محمد بن صالح العثیمین. و صلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، والحمد لله رب العالمين.